بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تحتی نمبر 2 مرکبات: الف لام الف لام الف، با الف لام الف لام لام الف لام ح لام الف، با لام با، کاف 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 با، کاف تا، کاف الف با کاف تا کاف ثا، با تا ثا، نون یا، با الف نون الف تا الف یا الف، ثا الف، با سین یا سین، نون سین، تا سین، ثا سین، ثا جیم، تا حا، نون خا یا حا، با جیم یا میم، با میم، نون میم، تا میم، ثا میم، با یا، نون یا، تا یا، ثا یا، نون با لام، تا نون لام، با یا لام، یا تا لام، ثا لام، نون با نون، با نون نون، تا یا نون۔